داره که همه بدون توقف فعالن و اطلاعات رو دریافت، پردازش و ارسال میکنن. مغز ایکس فاصله زیادی تا این مقدار پیچیده شدن داره، ولی این هدف اصلیه. اون به جای یافته‌های عصبی چیزهای موسوم به گره داره. گره‌ها هر قدر بیشتر اطلاعات دریافت کنن، بیشتر یاد میگیرن. چیزی که متوجه شدیم اینه که ساختن یه مغز مجازی خیلی سخته. ولی هدفمون اینه که یه هوش مصنوعی شبیه به انسان بسازیم. این هوش یه سطح هوشیاری ثابت در همه وجود ابر هوشمنده یا یه هوش مصنوعی کامله که همه چیزو میدونه و میتونه هر کاری رو انجام بده و از مجموع هوش ما باهوش‌تره. این یه تصور کاملا اینها بچه‌هایی بودن که با فت کار میکردن، رزمی. ما ایمان آورده ایم. بگو ایمان نیاورده ایم. در حال توده های نسینه در خانم ها خب توصیه میشه که از سن 40 سالگی خانم ها ماموگرافی رو انجام بده. صادرات هم داریم به کشورهای ترکیه، عمان، افغانستان و عراق صادرات رو هم انجام دادیم. حالا من نه بذار یه خورده اشمنترش کنم. تماشاچی هم کمک